ای فرزندی پدر، یادمان باشد من و تو در یک کاسه خوراک میخوردیم و در یک جایگاه خواب میکردیم. اگر گناه میکردیم اوچه جان ما را با یک خیمچک تربیتمان میداد. از همه مهمش اگر کسی ما را آزار میداد یکدیگری را حمایت میکردیم. بعضا حالت باور که کودکی در یاد میرسه خود به خود میگم که در حقیقت همین فرزندی پدر خواهی نخواهی دیگره، با مهر و محبتش لختی جگره، یک نسخه خوبی پدر و مادر جان دنیای امید و هم به کسب و پره. اکی زندگی وقت کلان شدیم از یکدیگر دور مان ساخت، لیکن من یک چی میخواهم که بگم تا آخران وقتهای چشمای من نور چشم کمتر شده، لیکن اهمی دور دیدستم که او دوستایی که درگیر تو جمع شدگیان او دوستای تو نه، او دوستای جایبتن. احتیاط که خطا بچه اوچه دوستی میکند اما برادر دیگر است.